با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، امیدوارم که هفته خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و با ورزش و تمرین‌های روزانه بتونید زندگی خوب و شادی رو پیش رو داشته باشید. خب در این هفته میخوام در رابطه با کنگره جهانی فیزیوتراپی که در ژنو در هفته پیش برگزار شد براتون صحبت بکنم و ببینیم که علاوه بر حرفایی که بنده در طی این 195 برنامه براتون گفتم، ببینیم در سطح جهانی در رابطه با فیزیوتراپی چه خبرهایی هست و چه دیدگاههایی هست و پلن‌های آینده چیه در این رشته و همکاران و متخصصین فیزیوتراپیست در سایر نقاط جهان در رابطه با فیزیوتراپی چه نظرات و دیدگاههایی داشتن و کلاً در این کنگره چه گذشت. خب این کنگره هر 2 سال یه بار برگزار میشه که مجمع عمومی هم داره که هر 4 سال یه بار برگزار میشه. در واقع به اسم World Confederation of Physical Therapists هست که در واقع WCPT که مخفف اون هست، یه ارگانیه که در همین انگلیس هم مرکز اصلیش قرار داره و تمام انجمنهای فیزیوتراپی کشورهای مختلف عضو این کنگره هستن و به طور مداوم شهریه بر مبنای تعداد فیزیوتراپیست هایی که در کشورشون دارن به این ارگان شهریه پرداخت میکنن و در قبالش این کنگره هم یه سری کارهایی برای این انجمنها انجام میده، من جمله مسائل مالی، پالیسی هایی که تصویب میکنن، اساسنامه‌ای داره و بر طبق اینا یه سری کمک های خیلی خوبی را مخصوصا از نظر کمک کردن به ارتقاء سطح استانداردها و مسائل علمی و صنفی و غیره در اختیار انجمن کشورهای مختلف میگذاره. خب قبل از اینکه بنده به این جزئیات بپردازم، دوست دارم یک کلیپ کوتاهی هست که از همکاران اتاق فرمان تقاضا میکنم اینو پخش کنن و البته این کلیپ برای کلوزینگ سرمونی این مراسم پایانی این کنگره پخش شده که اینو با هم ببینیم، برگردیم در خدمتتون هستم. Switzerland, France, Nigeria, Nepal, UK, Denmark, Kuwait, Japan, Finland, Chile, Pakistan, Jamaica, Italia, India. Germany, Canada, South Africa, Iran, United States, Rwanda,
خب همینجور که در این کلیپ دیدین تعداد خیلی زیادی چندین هزار نفر فیزیوتراپیست از تمام کشورهای دنیا، حدود 150-60 کشور در این کنگره خیلی مهم شرکت کردند و اساتید مختلف مقالات علمیشون ارائه دادن، سمینارهای مختلف بود، کارگاه‌های مختلف بود و همچنین گروپ دیسکاشن یا گروه هایی که چندین نفر از اکسپرت ها می‌نشستن و مسائل متفرقه رو مورد بحث قرار میدن که در ادامه برنامه به آن میپردازم. منتها در همین اول برنامه از همه همکاران فیزیوتراپیست مخصوصا تقاضا میکنم که هرچه بیشتر و با فعالیت و با همت بیشتر در این کنگره ها شرکت بکنن، چه اساتید و اکسپرت هایی که مقالاتشون رو میتونن ارائه بدن در این کنگره ها و همچنین همکاران دیگه‌ای که میتونن برای استفاده هرچه بهتر از کلاس ها و سمینارهای مختلف و کارگاه های این کنگره ها حضور به هم برسونن و همیشه بتونیم ما هم در سطح جهانی حرفی برای گفتن داشته باشیم. کنگره بعدی WCPT در سال 2021 در دبی برگزار میشه که خوشبختانه نزدیک کشورمان هست و به همین لحاظ امیدوارم که همکاران از همین الان شروع کنن به هر وقت سایت باز شد مقالاتشون رو سابمیت بکنن و همکاران دیگه هم برای حضور در کشور دبی از الان برنامه ریزی بکنن که بتونن بهترین استفاده رو بکنن. خب قبل از شروع کنگره 2 روز قبلش مجمع عمومی WCPT بود که در واقع نماینده های تمام انجمنهای کشورهایی که اشاره کردم از سراسر دنیا در این مجمع عمومی شرکت کردند و هدف این مجمع عمومی هم بررسی یک سری مسائل مالی مثل حسابداری و درآمد و غیره بود و خوشبختانه با مدیریت خیلی خوبی برگزار شد بدون هیچ مشکلی، هیچ کم و کاستی که همینجا لازم میدونم که از برگزار کنندگان مجمع عمومی و همچنین کنگره WCPT به سهم خودم و از طرف سایر همکاران فیزیوتراپیست ایرانی تشکر بکنم که واقعا این کنگره را در یک سطح خیلی بالایی و به خوبی ارائه دادن و به اتمام رسوندن. در مجمع عمومی اول از همه یک خلاصه اشاره بکنم برای شما. عرضم به حضورتون که اساسنامه جدید WCPT تصویب شد که در واقع یک سری پالیسی ها و بندهایی را آپ تو دیت کردن و برای اینکه خیلی وقت بود اساسنامه تغییر نکرده بود و این بندها را یکی یکی مورد رأی گذاشتن و در صورت تصویب در اساسنامه هم قرار می گرفت و در نهایت هم کل اساسنامه مورد تصویب قرار گرفت. من جمله بندهایی که در این اساسنامه خیلی حائز اهمیت بود تأکید بر اتیکال استاندارد بود که بنده برای شما در اینجا 10 برنامه داشتم و همجوری که میدونید گروه انجمن ما هم اومدیم در 2-3 سال گذشته گایدلاین اتیکال استاندارد رو برای همکاران فیزیوتراپیست داخل ایران تهیه و آماده و پخش کردیم. کتابش هم پخش شد که در دسترس شما هست، میتونید به اون رجوع بکنید در صورت نیاز. و همچنین راجع به کد آف کانداکت خیلی تبصره‌ها و پالیسی های جدید تصویب شد در رابطه با مسائل دیگه نحوه مدیریت و سایر مسائل مربوط به ریهابیلیتیشن. یه سری پالیسی های تصویب شد که خیلی حائز اهمیت بودن و واقعا مجمع خیلی خوبی بود و مخصوصا آشنایی و همصحبتی با همکاران فیزیوتراپیست و مخصوصا مسئولین انجمنهای مختلف در سراسر دنیا خیلی نکات خوبی رو با آدم میآموخت و واقعا با هر کسی صحبت میکردید 4 تا نکته جدید یاد میگرفتی و میآموختی. در این مجمع عمومی یک کار خیلی بزرگ دیگه هم انجام شد و اون انتخاب پرزیدنت و وایس پرزیدنت WCPT بود که خانم دکتر اما استوکس برای بار دوم خوشبختانه به پرزیدنسی WCPT انتخاب شدن با رأی خیلی بالا و بنده هم به نمایندگی از شماها حمایت کردیم خانم دکتر اما استوکس رو، چرا که ایشون 4 سال پیش هم محبت کردن، تشریف آوردن کنگره تهران که تأثیرات خیلی زیادی در ارتقاء
استانداردها و همچنین آشنایی با همکاران و سایر موضوعات در کشور ما داشت و یه خانمی هم از استرالیا با عنوان وایس پرزیدنت انتخاب شدن که خیلی جای خوشبختی داره و امیدواریم که در آینده هم این عزیزان بتونن کمک‌های خیلی زیادی برای ارتقاء جایگاه فیزیوتراپی به فیزیوتراپیست‌های ایرانی داشته باشند. در ادامه آن یک سری تشکرات و تقدیرها و جوایزی به یک سری از عزیزانی که در سطح جهانی فیزیوتراپی زحمت کشیدن داده شد و تقدیر شد که اون هم باز خیلی مراسم خوبی بود و در نهایت مجمع امید پایان یافت و روز بعدش مراسم اوپنینگ یا همون بازگشایی کنگره بود که در یک سالن خیلی بزرگی چندین هزار نفر از همکاران فیزیوتراپیست اومده بودن و خیلی با شکوه برگزار شد و خانم دکتر اما استوکس و معاونش آقای جاناتان کروگر اینو به خوبی انجام دادن و ارائه دادن. در روز بعدی بلافاصله از ساعت 8 صبح 10 کلاس و سمینار همزمان در سالن‌های مختلف کنگره شروع به کار کردن که از بیماری‌های ماسکولواسکلتال، بیماری‌های نورولوژی، بیماری‌های قلب و عروق، بیماری‌های افراد مسن برای بچه‌ها شما و از همه مهمتر نحوه زندگی سالم یا همون لایف استایل در رابطه با ورزش و 10 موضوع دیگه همزمان 10 سمینار و کارگاه و کلاس برگزار می شد که هر کسی بر مبنای علاقه و موضوعات مختلف در این سری از این کلاس ها شرکت می کردن. بنده هم تمام اون 2 روز در کنگره در 10 کلاس شرکت کردم که یه سریاشون ماسکولواسکلتال بودن که مسائل و مطالب علمی بروز رو اعلام می کردن. یک سری ها دیسکاشن گروپ بود که برفرض از 10 نفر میشستن در رابطه یا یک سری مسائل صحبت میکردن. یکی از این دیسکاشن گروپ هایی که بنده رفتم در رابطه با مسائل و موضوعات فیزیوتراپیست ها در مطب های خصوصی در سطح دنیا بود که یک انجمن مربوط به خودشونو دارن. این هم داخل پرانتز اشاره بکنم که برای نورولوژی انجمن جهانی داریم، فیزیوتراپیست های بخش نورولوژیست، برای ریسپیراتوری انجمن مخصوص داریم، برای ارگونومیک داریم، برای ماسکولواسکلتال داریم. هر بخشی از تخصص های فیزیوتراپی انجمن جهانی مربوط به خودشو داره و این انجمن هم مربوط به فیزیوتراپیست هایی که در مطب های خصوصی کار میکنن بود که در اونجا حدود 20 نفر از همکاران فیزیوتراپیستی که در مطب خصوصی کار میکنن از تمام کشورهای دنیا به ابراز نظرهاشون پرداختن و مشکلاتی را که باشون دست و پنجه نرم میکنن و بیان کردن که در نهایت تمام اینها نکات مهمشو اون خانم که مسئولیت این برنامه را داشت نوت برداشت و قراره به WCPT منتقل بکنن و تصمیمات لازمی گرفته بشه. در همین جلسات مختلف و کلاس های مختلف بنده هم هر جا سوالی بود، نظری بود، انتقادی بود در صورت لزوم بیان کردم و خوشبختانه مورد استقبال قرار گرفت. یه سری کلاس های خیلی خوب دیگه بود که به عنوان مثال به فعالیت های ورزشی میتونیم اشاره بکنیم که در طی برگزاری این کنگره انجام میشد. کلاس هایی که مرتب مردم رو تشویق به زندگی و فعالیت های ورزشی میکردن. همچنین برای فیزیکال اکتیویتی یا کارهای روزمره خیلی مراسم خوبی داشتن و جلسات خوبی برگزار شد. واقعا به هر گوشش که نگاه میکردی اولا مطالب خیلی بروز و جدیدی به بینندگانشون ارائه میدادن، به اون حضارشون ارائه میدادن و دوما اساتید خیلی خوبی را انتخاب کرده بودن که واقعا هر جلسه رو میرفتی ناراحت میشدی که اون یکی دیگه رو از دست میدی و من شخصا خیلی وقتا نمیدونستم که برم این کلاس یا برم اون کلاس، ولی هر جا که میرفتی واقعا
مطالب خیلی خوب و بروزی به حضار ارائه میشد که خیلی از اینا رو در وبسایت های WCPT هست، همکاران میتونن استفاده بکنن. و نکته‌ای که در اینجا میخوام بهش اشاره بکنم اینه که تأثیرات اینجور کنگره ها در روی کشورها از نظر جهانی بخوایم نگاه بکنیم تأثیرات خیلی خوبی داره که تمام این مسئولینی که از کشورهای مختلف اومدن تمام این مطالب بروز علمی رو با خودشون میبرن، تمام نکات مهم رو میبرن، نحوه مدیریت این انجمنها خیلی آموزش داده میشه. به عنوان مثال یک کلاسی بود که واقعا خیلی عالی بود و در اونجا یکی از مسئولین WCPT در رابطه با استراکچر و نحوه خوب مدیریت کردن و عضویت در WCPT و ده ها موضوع دیگه رو به خوبی توضیح دادن که چجوری ما میتونیم مدیریت و استراکچر انجمنهای فیزیوتراپی رو بهتر بکنیم و اینا بتونن در رابطه بهتری با WCPT در جهت بالا بردن استانداردهای فیزیوتراپی گام بردارن. و از طرف دیگه اینجور کنگره ها تأثیرات خیلی بسزایی روی این چندین هزار نفر فیزیوتراپیستی میذاره که این 4-5 روز رو در این کنگره سپری کردن. خب میدونیم که مطالب علمی مرتب بروز میشه و مطالب جدیدی اساتید مختلف در رشته‌های مختلف میدن و از اونجایی که فیزیوتراپی هم بحث خیلی وسیعه و همونجوری که در این 196 برنامه دیدین به این همه موضوعات مختلف اشاره کردیم و مورد بحث قرار دادم اینجا براتون، ولی هنوزم میشه چند صد برنامه جدید ساخت و شاید تا بی‌نهایت میشه در مورد فیزیوتراپی و اثرات خوب اون در ارتقاء سلامت عمومی و مخصوصا رکاوری و بهبودی بیماران برنامه گذاشت. و نکته‌ای که این همکاران فیزیوتراپیست از این کنگره میآموختن و میآموزن اینه که مطالب علمی جدید رو با خودشون به کشورهاشون میبرن و این مقالات رو مورد مطالعه قرار میدن، اسلایدهایی رو که عکس میگیرن تمام اینا رو دوباره بدون شک ریویو میکنن و اون موقع است که میتونن یک دیدگاه جدیدی داشته باشن که ببینن با عنوان مثال فیزیوتراپی در آمریکا چجوریه، در انگلیس چجوریه، در کشورهای آفریقایی چجوریه، در استرالیا و کانادا چجوریه، در اروپا چجوریه، در کشورهای آسیایی که خوشبختانه از خیلی از کشورهای آسیا تقریبا من دیدم همه تشریف آورده بودن، ژاپن رو بگیرین تا کشورهای هند و همکاران عزیزی اومده بودن، کشورهای خلیج فارس، کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس که واقعا بی‌نظیر بود و از سعی کرده بودن که از تمام این کشورها هم به نحوی مقالات انتخاب بشه که فقط در یک شاخه جلو نرن. به همین دلیل لیست مقالات و سمینارها که نگاه میکردی واقعا لذت میبردی، همه مباحث جدید و خیلی عالی ارائه داده شدن که تأثیرات خیلی زیادی رو این چندین هزار نفر فیزیوتراپیست میذاره و اینها بعدن که برمیگردن این علمشون رو میارن در مطب و یا بیمارستان یا کامیونیتی که کار میکنن برای شما بیماران عزیز انجام میدن که البته در 20 نفرم از همکاران ایرانی تشریف آورده بودن که امیدوارم ماها هم به سهم خودمون بتونیم این علوم جدید رو در رشته فیزیوتراپی و مخصوصا تأکید میکنم برای ارتقاء سلامت عمومی در جامعه بتونیم جایگزین کنیم و از علم جدید روز دنیا عقب نمونیم. و نکته دیگه‌ای که لازم میدونم بهش اشاره بکنم اینه که هرچند در ایران اساتید واقعا خیلی خوبی داریم، مقالات خیلی خوبی چاپ میشه، ولی متاسفانه در این کنگره جای همکاران و اساتید ایرانی یکم خالی بود، چرا که مقالاتی از ایران به اون صورت نداشتیم که امیدوارم در کنگره های بعدی مخصوصا در کنگره سال 2021 که در دبی هست و نزدیک کشورمون هم هست بتونن اینو جبران بکنن. در کنار این مسائل یک سری
نکات خیلی جالب دیگه میدیدی وقتی که به نمایشگاه های این غرفه های مختلف سر میزدی، امکانات و تجهیزات جدید، چه از مسائل رابطه با مدالیتی های مختلف مثل الکتروتراپی، لیزر، شاک ویو، تمام دستگاه جدید رو ارائه داده بودن و از همه مهمتر در قسمت ریهابیلیتیشن یا اکسرسایز تراپی و تمرین اینقدر دستگاه ها و وسایل جدید اومده که آدم واقعا لذت میبره که امیدوارم همکاران ما در داخل کشور از همین الان به فکرش این باشن که در چند سال آینده حتما تقاضا بکنن و بتونیم به همکاری همدیگه و با همت خوبمون یک کنگره WCPT را امیدوارم در ایران هر چه زودتر داشته باشیم که بدون تردید همکاران فیزیوتراپیست از سراسر دنیا لذت خواهند برد از زیبایی ها و اخلاق خوب و فرهنگ خوب کشورمان و مخصوصا غذاهای خوشمزه و همچنین همکاران فیزیوتراپیست که اون 7-8 هزار نفر فیزیوتراپیست در ایران داریم، وقتی همچین کنگره‌ای در داخل ایران برگزار بشه بدون تردید استفاده خیلی زیادی خواهم برد. نکته‌ای که میخواستم اشاره بکنم در کم کم در پایان برنامه اینه که بنده چون خب همجوری که میدونید در هلند درس خوندم، آشنایی و ملاقات با همکاران هلندی خیلی برای بنده جالب بود که مطالب جدید و مرتب مورد بحث قرار میدادیم و از همه مهمتر همکاران انجمن فیزیوتراپی انگلیس که تعداد خیلی زیادی از اینا در ژنو حضور رسونده بودن به هم و واقعا صحبت کردن و ملاقات و برخورد با اینها باعث افتخار بود که بنده هم در اینجا هستم، هم میشناختمشون و هم از نظرات و توصیه های اینها خیلی استفاده خوبی کردم. امیدوارم که این برنامه هم مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. در برنامه‌های بعدی به مسائل دیگه خواهیم پرداخت و بازم از اینجا از شما تقاضا میکنم اگه سوال و نظری در رابطه با این برنامه یا هر برنامه دیگه‌ای دارید از طریق سوشال میدیا و ایمیلی که در زیر صفحه میبینید برای بنده بفرستین، در اسرع وقت جواب خواهیم داد و به زودی هم یک برنامه باز برای جواب به سوال بینندگان خواهیم داشت و امیدوارم همیشه شاد و تندرست باشین و ورزش و تمرین رو فراموش نکنید، چرا که در همین کنگره هم اکثر مطالب منتهی میشد به این توصیه های در رابطه با دیدگاه بهتر کردن و ارتقاء سلامت و بهبودی مردم و جامعه با استفاده از ورزش و تمرین. پس هر جا که هستین، در هر شرایطی هستین، حداقل روزی نیم ساعت 1 ساعت تمرین و ورزش بکنید. اگه هر روزم نمی‌کنید لااقل هفته 3-4-5 دفعه بکنید. به جای پله از آسانسور استفاده نکنید، پیاده روی بکنید، ورزش‌های مختلف رو در زندگیتون بیارید که تمام اینا باعث ارتقای سلامتی شما میشه. خب تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.